سلام، خوش اومدین به کانال بزرگ پاپ کورن مدیا. این شبکه سالن های تئاتر تهران حسابی شلوغه، لابلای کلی نمایش پربازیگر، دو تا کنسرت نمایش پرهزینه و پرستاره هم داره برگزار میشه که البته محل برگزاری هیچ کدوم سالن های معمول تئاتر نیست و هر دو هم قصه های تاریخی رو روایت میکنن. اولیش نمایش 300 که از تیر ماه شروع شده و این شبا هنوز روی صحنه میره. این نمایش که یک بار تابستون سال 1401 با قصه درباره کتاب سوزی مغول‌ها در نیشابور اجرا شد، حالا با داستان جدیدی به نام گات که نوشته محمد رحمانیان، چهره شاخص تئاتر ایرانه، ماجرا رو به شیراز برده، جایی که مردم این شهر در مقابل لشکر مغول‌ها مقاومت کردند تا اجازه ندن تخت جمشید از بین بره و زبان فارسی در ایران ممنوع بشه. این کنسرت نمایش پرستاره و پرهزینه که توی کاخ سعدآباد اجرا میشه با برند سهراب پرناظری که قبلاً با همایون شجریان کنسرت نمایش 30 رو کار کرده بودن روی صحنه میره و از حضور طهمورث پورناظری به عنوان تهیه کننده و کارگردان استفاده میکنه. گروه بازیگری اصلی این نمایش هم یه گروه به شدت عالیه: نوید محمدزاده، بهرام رادان، بهرام افشاری، گوهر خیراندیش و چند تا بازیگر دیگه تئاتر که به اندازه این ستاره ها شناخته شده نیستن. تماشاگرای 300 اشعاری از مولانا، شفیعی کدکنی، زنده یاد محمد علی بهمنی، پوریا سوری و سعید میرزایی رو میشنوند. و اما بریم سراغ کنسرت نمایش دوم، نبرد رستم و سهراب. از 10 مرداد این کنسرت نمایش در مجموعه ورزشی انقلاب تهران روی صحنه رفته و یک دکور بزرگ و پرهزینه و کلی هنرپیشه شناخته شده حسابی مخاطب جذب کرده. داستان این کنسرت نمایش که کاملا مشخصه، قصه ی افسانه‌ای جنگ تن به تن رستم و سهراب، پدر و پسر قهرمان شاهنامه که توسط حسین پارسایی، سازنده نمایش‌های موزیکالی همچون بی‌نوایان و الیور تویست کارگردانی میشه. نویسنده نمایش نامه این اثر هم متین ایزدیه. نبرد رستم و سهراب هم مثل 300 از گروه بازیگرای فوق‌العاده‌ای بهره می‌بره، شامل امیر آقایی در نقش رستم، سینا مهراد در نقش سهراب، الناز شاکردوست در نقش تهمینه، پرویز احمدیه، بانیپال شومان، سیامک صفدی و امیررضا دلاوری. علی زنده وکیلی هم که توی این نمایش هست هم بازی میکنه هم خواننده نمایشه. جالبه بدونید که امیر آقایی وسط اجراهای همین کنسرت نمایش بود که مصدوم شد و دستش شکست، ولی با این وجود به اجرا ادامه داد و هنوز هم هر شب در استادیوم تنیس مجموعه ورزشی انقلاب روی صحنه میره. شما 300 و نبرد رستم و سهراب رو تماشا کردین؟ نظرتون درباره این کنسرت نمایش ها چیه؟ حتما در کامنت سکشن هم نظرتو بنویس، هم به بقیه کاربرا بگید که این آثار رو دوست داشتین یا نه. کانال پاپ کورن مدیا رو سابسکرایب کنید.